آیا همسایه بالایی ما یه مستاجری تازه اومدن، نه همون بدو ورودشون توی واحد بابای ورداش پسره رو نعل زد و این پسر بچه صبح که بیدار میشه یورتمه میره، ظهرا داره 4 نعل میره، شبان به تاخت. بعد اصلا ما دیگه ساعت تو خونمون استفاده نمی کنیم که زمان رو بر اساس صدای سم این اسب این پسر بچه متوجه میشیم که الان کجای روزیم. و این پسر بچه نیمتنه به پایین اسب ترکمن، نیمتنه به بالا سگ سرابیه. گرسنش که میشه شروع میکنه پارس کردن. یه من تو پیلوت که میبینم هر آینه امکان داره به من حمله کنه. من انقدر ازش میترسم که هی با خودم میگم که خب اگه حمله کرد بشین بشین بشین، این مراقبم که بهم حمله نکنه. بعد مامانش میگه آقا اینو بردار ببر یه دامپزشکی جایی بهش واکسن بزن، خطرناکه. و مامانه حمله میکنه به ما. چه کاری آخه؟ بچه نمیتونید نگه دارید، بچه رو یه جا ببندید. من احساس میکنم پدر مادر اینم خودشون فکر کنم واکسن هاری رو زدن، حتی یه ذره هارم هستن. ولی خب رعایت کنید تو خونه، اگرم به هر حال تمایلاتی دارید رعایت بکنید، مراقب اون زیر باشید.